سلام دوستان، امروزم با یک ویدیو جدید از سری ویدیوهای مکالمه در خدمتتون هستم. بریم با هم این ویدیو رو ببینیم. خب موضوعی که انتخاب کردم براتون با توجه به اینکه خب ما از ابتدا شروع کردیم و امروز ویدیو 4 هستش که دارید میبینید. به حال چیزهای نیازهای اولیه رو قبلا صحبت کردیم. من فکر کردم بعد از اینکه خب ما یک سری مسائل روز و اینا رو صحبت میکنیم و میتونیم خودمون رو معرفی کنیم و اینا تموم شد، شاید ما نیاز داشته باشیم که بتونیم در مورد خانواده‌مون صحبت کنیم، اینکه چند تا خواهر برادر داریم و بتونیم اینا رو توضیح بدیم، مخصوصا اگر که یک اداره میرید ازتون توضیح میخوان که شما فرمی پر کنید و اینا. خیلی برای بچه‌هایی که مهاجر هستن و تازه اومدن من فکر میکنم این ویدیو میتونه کاربردی باشه. پس امیدوارم که تا آخر ویدیو با من همراه باشید. خب میتونید اینطوری شروع کنید که واسی مپران. خب واسی مپران یعنی بفرمایید این پدر مادرم هستن. حالا اگه پدر مادرتون کنارتون هستن، واسی مپران. j'ai une grande famille. grande famille یعنی من یک فامیل بزرگ دارم، یعنی پرتعداد هستیم. تو حالا من براتون حالت پرش سوال نوشتم، حالا بعدش هم تکست‌های مختلف نوشتم. حالا این حالت مکالمه گذاشتم براتون باشه. Tu as une sœur ou un frère? Tu as, fais-le avoir. Tu as une sœur ou un frère? Tu as une sœur ou un frère? Oui, j'ai une sœur et deux frères. J'ai دارم une sœur یک خواهر و دو برادر et deux frères و دو برادر. حالا اینجا میگه lui c'est qui. lui c'est qui؟ لوی سکی یعنی اون کیه. حالا اون وقتی که ما میگیم لوی، این خانم تونیکه که قبلا کار کردیم، اگر ندیدید ویدیوشو ببینید. وقتی که میگیم لوی سکی یعنی اوی مذکر کیه. حالا یا عکس داره بهتون نشون میده، یا حالا یه جایی فردی کنار شانس بهتون میگه داره نشون میده، اون با دستش نشون میده. c'est mon père. c'est mon père یعنی پدرمه، پدر من هستش. elle c'est qui؟ elle یعنی اون خانم، اوی مؤنث. elle c'est qui؟ c'est ma mère. elle c'est qui؟ c'est ma mère. c'est ma copine. دوست دخترمه. donc c'est ma mère یا میتونیم بگیم c'est ma copine. دوست دخترمه. qui c'est la petite femme blonde؟ qui c'est la petite femme blonde؟ میگه اون خانم کوتاه، مثلا قدش کوتاه، بلونده، یعنی هم بلوند تو فارسی میگیم بلوند، کیه؟ حالا یه جایی هستی، یه تو عکس داره بهتون نشون میده، داره مشخصات ظاهریشو میگه که شما بتونید بهش پاسخ بدید. میگیم چی؟ c'est la femme de mon frère. c'est la femme یعنی خانوم de mon frère یعنی برادرمه. حالا شما کسایی که حتی این فرانسه نخوند، اگر دوستانی که خب قبلا ویدیو رو دیدن میتونن این جابجایی که میخوام سریع انجام بدم، اگر نه که همین ویدیو براتون توضیح میدم که اگر نمیخواید بگید مثلا لفم، میتونید چی بگید؟ یعنی میتونید جای لفم رو بنویسید مثلا c'est le mari de par exemple ma soeur، یعنی شوهر خواهرمه. پس اینو میشه عوض کنید خودتون بنابر اون معرفی که میخواید، ولی نکته‌ای که هست که این دو نباید فراموش بشه. پس میشه c'est la femme خانومه برادرم دو mon frère. خب یه سوال دیگه. ton frère est célibataire؟ ton frère est célibataire. برادر تو مجرده. célibataire یعنی مجرد. oui il est célibataire. بله او مجرده. oui il est fallait être célibataire مجرده. خب حالا چند تا سوال دیگه. ta sœur est mariée یعنی خواهر تو متأهله. oui elle est mariée. oui elle est mariée. بله او متأهله. il a des enfants. il a des enfants. خب حالا به جای ایل اگر شما الم بنویسید فرقی نمیکنه، همین میشه. میگه آیا اوی مذکر بچه داره؟ il a des enfants. اینجا اس با او میشه صدای ز. il a des enfants و elle a des enfants یا تو des enfants یعنی تو بچه داری، او بچه داره، او یه مذکر مؤنث. پس دو حالت یا سه حالتش رو میتونید استفاده کنید. oui deux enfants یا میتونید بگید نه. oui deux enfants. اینجا دوباره x با او صدای z میده. oui deux enfants. oui بله دو تا بچه داره. خب حالا اینجا
اصلا پرس و پاسخی نیست. شما میخواید همینجوری خودتون فامیل خودتون رو بنابر درخواست اون جایی که هستید، حالا میتونه حالا هر جایی باشه، یک اداره‌ای باشه، هر جایی هستید، یا حتی امتحان باشه که خیلی از امتحانایی که میگیرن برای بخش اوغل شفاهیش امکان داره ازتون بخوان که فامیل خودتون رو معرفی کنید. خب من چند تا اگزامپل نوشتم، شما میتونید اسما رو عوض کنید، به حال مدلش رو ازش بگیرید و اون چیزی که خودتون دوست دارید بنویسید. خب بریم مثال اول ببینیم. j'ai une grande famille، یک فامیل بزرگ دارم. chez moi یعنی نزد من. نزد من یعنی خونه ما، یعنی میخواد بگید خونه ما. il y a 5 personnes، il y a یعنی وجود داره 5 personnes، یعنی ما 5 نفریم. mes parents یعنی والدینم، یعنی پدر و مادر. پس میشه چی؟ mes parents، mon petit frère یعنی برادر کوچیکم، ma petite sœur یعنی خواهر کوچیکم، et moi و من. پس دیگه نمیگیم اجو، میگیم et moi. پرونوم تونیک باید استفاده کنیم و من. خب مثال دوم. je suis mariée، من متأهل هستم. mon mari s'appelle Nicolas، اسم همسرم نیکولاس. nous avons une fille، یک دختر داریم. elle s'appelle Sarah، اسمش ساراست. خب پس اینجا شد nous avons یعنی فعل avoir، une fille یعنی یک دختر، elle s'appelle Sarah، elle یعنی اسم دخترمون ساراست، elle s'appelle او اسمش ساراست. خب جمله بعدی j'ai une sœur Sarah. خب یک خواهر دارم سارا، اسمش میخواد بگه ساراست، دیگه نمیگیم elle s'appelle Sarah، میتونیم بگیم سارا، اسمش ساراست. son fils s'appelle Ryan، son fils الان ما داریم میگیم son fils یعنی پسر او، پسر خواهرمو داره صحبت میکنه. son fils s'appelle Ryan، اسم پسرش رایانه. c'est mon neveu یعنی چی؟ یعنی پسر خواهرمه. وقتی که پسر خواهر میشه c'est mon neveu یعنی چی؟ یعنی پسر خواهرمه. nous habitons avec nos parents یعنی ما زندگی میکنیم. nous habitons avec nos parents با پدر مادرمون زندگی میکنیم، با والدینمون. nos parents یعنی با والدینمون زندگی میکنیم. خب یک مثال دیگه هم ببینید. chez moi nous sommes 3 یعنی خونه ما نزد من، همون شما میشه نزد من. اینجا بگید خونه ما nous sommes فعل être، nous sommes 3 یعنی ما 3 نفریم. mon père پدرم، ma mère مادرم، et moi و من. je suis fils unique یعنی من تک پسرم. je suis fils unique من تک پسرم. je n'ai pas de frère et sœur یعنی من خواهر و برادر ندارم. frère برادر، sœur خواهر. من برادر و خواهر ندارم. je n'ai pas de frère et sœur. خب بریم یه مثال دیگه هم ببینیم. je suis Pierre، voilà میتونیم اینجوری هم بگیم je m'appelle je suis، voilà je suis Pierre، من پیر هستم. je suis le mari de Rosa، من شوهر روزا هستم. et j'ai 3 enfants یعنی 3 تا بچه دارم. j'ai 3 enfants اینجا اس و او صدای ز برای همه میشنوید. j'ai یعنی دارم، 3 enfants 3 تا فرزند دارم. 2 filles et un fils 2 تا دختر et un fils و یک پسر. و مثال آخر moi c'est ça. پس میتونید از سی استفاده کنید، میتونید بگید je suis، میتونید بگیم je m'appelle. مدل های مختلف همش هم تقریبا یک معنی رو میده. je suis le frère de Tina. خب اینجوری میخواید خودتون رو معرفی کنید که کی هستید. توی جشن رفتید، مهمونی رفتید، میتونید نسبتتون رو به اون فرد بگیم. je suis le frère یعنی من برادر، این ا میشه چی؟ 2. je suis le frère de Tina من برادر تینا هستم. خب اینجا براتون یه سری واژه‌هایی رو نوشتم که در مورد اعضای خانواده است. من البته اعضای خانواده در ویدیوشو قبلا کار کردم، اگر که ندیدید میتونید به صورت کامل درسشو برید ببینید. ولی اینجا سعی کردم مثل لغات جدیدی که برای خانواده‌های کمپوزه هستن، خانواده‌ای که ترکیبی هستن، بچه‌ها مثلا کسایی که دوباره مجددا ازدواج میکنن، بچه‌هایی از همسر قبلیشون دارن و اینکه خانواده همسرشون چجوری باید ما صدا کنیم، اینا رو سعی کردم اینجا براتون توضیح بدم. خب من براتون چی نوشتم؟ بلمر. وقتی میگیم بلمر هم میشه
مادر شوهر هم میشه مادر زن. اینجا فرق نداره. مثل وقتی که میگیم کوزن میتونه پسر خاله باشه، میتونه پسر عمه باشه، میتونه پسر دایی باشه، میتونه پسر عمو باشه. حالا بلمق هم همینه دیگه، فرق نمیکنه مادر شوهر باشه یا مادر زن باشه، جفتش میگیم بلمق. خب چون مؤنث هم هست، مثلا میخوایم بگیم مادر شوهر، من میگیم ما بلمق. خب بوپر میشه پدر شوهر یا پدر زن. بوفخر، بوفخر هم همینطور. بوفخر یعنی برادر شوهر یا برادر زن. بلسور خواهر شوهر یا خواهر زن. les beaux-parents، les beaux-parents یعنی پدر مادر همسر، حالا میتونه دو طرف میتونم بگیم les beaux-parents. la belle famille، la belle famille یعنی فامیل همسر. آقا میتونه برای خانواده همسرش بگه، خانمش بگه، و خانم میتونه برای خانواده شوهرش بگه، میتونه بگه la belle famille. خب le beau-fils، le beau-fils همون کلمه ژندره که میشه معنی داماد میده. میتونیم بگیم par exemple mon beau-fils، mon beau-fils یعنی داماد، یا میتونیم بگیم ژندر. پس le beau-fils پس مساوی با ژندر یعنی چی؟ داماد. la belle-fille، la belle-fille یعنی عروس، پس میتونیم بگیم ma belle-fille. حواستون باشه که اگر لو باشه یعنی مسکولن همه میشه مو، اگر فمینن باشه میشه ما. پس اینجا میشه par exemple mon beau-fils، اینجا میشه ma belle-fille. ma belle-fille یعنی عروسم، ma belle-fille. خب کلماتی که شاید تو فرانسه باشه شنیده باشید، تونتون ای تاتا. تونتون معنی دایی رو میده، عمو رو میده، ولی حالا یه خود فامیلیه تره، بچه ها خیلی بیشتر استفاده میکنن. تاتا معنی خاله رو میده، حالا خاله میتونه عمه باشه، فرق نداره. تو فرانسه خاله و عمه جفتشون میشه لاتانت، پس فرقی نداره. پس اگر تاتا رو شنیدید، تاتا همون معنی خاله و عمه رو میده. خب حالا من براتون با سعی کردم یک تکست جدیدم بنویسم با لغات جدید. خب بریم با هم ببینیم. Quand j'avais 10 ans، quand j'avais 10 ans، موقعی که من 10 سال داشتم، ma mère s'est mariée avec un homme qui avait une fille et un fils. وقتی که من 10 سال داشتم، ma mère s'est mariée یعنی مادرم ازدواج کرد avec un homme با یک مردی qui avait که داشتش une fille et un fils که یک دختر یک پسر داشت، یعنی قبل از ازدواج با مادرم یک دختر و یک پسر داشت. j'ai donc maintenant پس بنابراین maintenant حالا j'ai un père یعنی یک پدر دارم. un beau-père میشه شوهر مادرم. حالا میتونیم مثلا اصطلاحی که خیلی رایجه مثلا کلمه ناپدر یعنی پدر واقعی نیست، این پس معنی un beau-père هم میشه اینجا معنی میده. un demi-sœur et un demi-frère یعنی چی؟ یعنی اینا هم ناتنی میشن دیگه. un demi-sœur یعنی بچه های شوهر مادرم، پس میشه خواهر ناتنی. و un demi-frère یعنی چی؟ برادر ناتنی. خب حالا یه سری براتون نوشتم که چجوری بازم میتونید فامیل رو معرفی کنید. واسی مفهمی. واسی کلمه چیزی معنی نداره، خیلی اول جمله میتونید بگید والا مفهمی و واسی مفهمی، یعنی بفهمید حالا اینه والا. برای اینکه جملاتون شروع کنید یه دفعه نگید مفهمی والا اون پو اوتیلیزه واسی او والا، یکیه، فرقی نداره. لوی c'est mon père. خب حالا اگه دارید رو عکس نشون میدید یا اینکه باهاتون هستن. Lui, c'est mon père, یعنی او پدرمه. C'est mon père. Il s'appelle Gilbert. Gilbert یعنی اسمش Gilbert. Il a 60 ans. Il a 60 ans. 60 سال داره. Il est dentiste. دندون پزشکه. Elle, c'est ma mère. Elle یعنی اوی مؤنث. C'est ma mère. مادرمه. Elle s'appelle Sarah. اسمش ساراست. Elle a 57 ans. Elle a 57 ans ou 57 سال داره. Elle est professeur ou professeur استاده. J'ai deux sœurs یعنی 2 تا خواهر دارم. Ma grande sœur a 30 ans. Ma grande sœur یعنی خواهر بزرگم 30 سال داره. Elle s'appelle Anaïs. اسمش آنایسه. خب و ادامه متن. Ma petite sœur a 24 ans. Ma petite sœur a 24 ans. خواهر کوچیکم 24 سالشه. Elle s'appelle Manon. اسمش هست مانو.
je n'ai pas de frère je n'ai pas de frère یعنی من برادر ندارم. eux ce sont mes grands-parents. او یعنی اونها. پس اینجا پرونوم تونیکه برای il pluriel میشه eux. eux ce sont mes grands-parents. اونا پدر بزرگ مادر بزرگم هستن. mon grand-père پدر بزرگم s'appelle Léo. پدر بزرگم اسمش هست لیو. il a 85 ans. il a یعنی او دارد 85 سال. il a 85 ans. ma grand-mère s'appelle Rose. اسم مادر بزرگم روز که فارسی هم داریم روز. elle a 92 ans. او 92 سال دارد. il ne travaille pas. اونا کار نمی کنن. آنها کار نمی کنن. il ne travaille plus یعنی دیگه کار نمی کنن. ils sont retraités یعنی بازنشسته شدن. خب اینم از درس امروز. امیدوارم که از دیدن این درس لذت برده باشید. من فکر می‌کنم کل واژگانی که برای فامیل نیاز داریم تو این درس هستش، ولی فراموش نکنید که بازم یک درس دیگه در مورد واژگان اعضای فامیل، اعضای خانواده ساختیم، اونم باید ببینید و در کنار این من فکر می‌کنم تکمیل باشه و بتونید با دیدن این دو تا ویدیو به خوبی اعضای خانواده خودتون رو معرفی کنید و اگر کسی ازتون سوالی پرسید بتونید به خوبی پاسخش بدید. اگر که این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم که لایک کنید. اگر که در مورد این ویدیوها و اینکه دیالوگا بیشتر در مورد چه موضوعاتی باشه نظر دارید حتما توی کامنت ها بنویسید. ما به مرور زمان حتما بهش میپردازیم و در موردش ویدیو میسازیم. اگرم که عضو کانال ما نشدید حتما عضو بشید که بتونید از جدیدترین ویدیوهای ما با خبر بشید. تا ویدیو دیگه خدا نگهدار.